در زندگی خصوصی موسی بن جعفر هیچ کس از نزدیکان اون حضرت و خواص اصحاب اون حضرت نبود که نداند موسی بن جعفر برای چی داره تلاش می‌کنه. خود موسی بن جعفر در اظهارات و اشارات خود و کارهای رمزی که انجام میداد این رو به دیگران نشون میداد. حتی در محل سکونت، اون اتاق مخصوصی که موسی بن جعفر در اون اتاق می نشستن، اینجوری بود که راوی که از نزدیکان امام هست میگه من وارد شدم دیدم در اتاق موسی بن جعفر 3 چیزه: شمشیری هست که نشون میده هدف جهاده، لباس خشنی هست که نشون میده وسیله زندگی خشونت بار رزمی و انقلابی است، و قرآنی هست که نشان میده هدف اینه، میخواهیم به زندگی قرآنی برسیم، با این وسایل و این سختی ها رو هم تحمل کنیم.